سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 26 و ورکشاپ اول پکیج آنریل انجین که این قسمت پنجمه از این ورکشاپ که امیدوارم پارت قبل دیده باشید و رسیده باشید اینجا. جلسه پیش بچه ها کامل در مورد متریال و نور این صحنه صحبت کردیم و این جلسه قراره در مورد در واقع تنظیمات نور، میگم تنظیمات در واقع پست پروسس با هم دیگه صحبت بکنیم که یکم کار رو جمع جورتر کنیم. یه سری بچه ها اینجا من متریال اینجا من یخچال دادم، متریال باحالی بود، اینم مثلا به اینجا میدم. به نظر من متریال جالبیه، البته فقط به روش میدم، فقط به این روی میدم که یکم حالت رفلکشن داشته باشه. مثلا به اینجا بدیم بد میشه، اینجوری خیلی بهتره. حالا با این نورا رو میتونیم حالا بیایم درست ترش کنیم بکم. این بچه همه دیگه دست خودتونه واقعا. نمیخوام خیلی طولانی بشه، برای همین خیلی کم در موردش صحبت میکنم. نکنید خیلی خوب شد اینجا. اینا همه بچه ها همش دیگه سلیقه و ترفندایی که در واقع بهتون یاد دادم که شما چجوری ازش استفاده کنید مهمه و دیگه همه چی بستگی به خودتون داره. سعی کنید که روی صحنه های خودتون هم این چیزی که گفتم رو رعایت بکنید. اول همین صحنه رو کار بکنید که به مشکل نخورید و خیلی راحت بتونید از پس پروژه دیگه بر بیایید. اینه بچه من یه سری نور اینجا میذارم، دیگه نورای در واقع تکمیلیه بهش میگن که یه کوچولو کار رو یکم بهش رخ میده. نکته ای که هستش بچه ها، میتونید حتی یه بک‌گراند هم اینجا واسه خودتون بدید، یه بک‌گراندی که حالا خودتون دوست دارید. مثلا چی؟ من اینو سریع بگم، یه چیز باحالی که خود آنریل داره همینه. برید یه سری کارهای باحال میشه کرد. برید یه سری صفحه میشه اینجا گذاشت. خب اینو کشید عقب اینجوری. خب و یه سری متریال آورد داخل کار. ببینید همون متریالایی بود که واسه خود تیردی مکس بود آورده بودم. یه اکسپورت تکسچر هم به ما داد دیگه. شما از این اکسپورت ها هم میتونید استفاده بکنید. مثلا یه سری در واقع خروجی ما میده. بذار من این خروجیشو بیارم اینجاست تو این قسمت مپ. نکنید یه سری ساختمونه اینجا. خب شما این ساختمون رو خیلی راحت میتونید یه متریال درست بکنید. مثلا یه متریال کوچیک من اینجا درست میکنم، میام اینجا اینو برمیدارم میذارم اینجا و میدم به این. ببینید شما خیلی راحت میتونید اینجا بیاید و متریالش که اینجا ساخته شد میتونیم بدیم به این. حالا این متریال از دور نگاه میکنیم اینجوریه ها، ولی خب تاثیر نور رو روش نمیبینیم. این چیکار کنیم که تاثیر نور رو روش ببینیم؟ میایم دوباره داخل متریال یه دونه مولتی ام میزنیم، مولتیپلای ساخته میشه، اینو میدیم به این، اینو با آلت قطعش میکنیم اینجوری با کلیک چپ و یه ام سی در واقع یه پارامتر به این میدیم و وصل میکنیم به ام سی اینو. خب و مثلا شدتش میذاریم روی یکم زیاده، رو 5 دهم که این نوری هم از خودش داشته باشه. خب نکنید قشنگ یه نور باحالی هم به ما داد. شما میتونید از همین استفاده کنید، فقط جایی بذارید که زیاد روی نورتون تاثیر نداشته باشه. نکنید خیلی چیز حرکت جالبیه و همه میتونن استفاده بکنن ازش و توی خیلی از پروژه هاست اما اینو میبینیم. خب جوری باید استفاده بشه که در واقع الان اینجا بیارم واقعا این نور تاثیر میذاره دیگه، ولی خب از خودش هم نور داره ها، از خودش هم نور داره، ولی خب
شما میتونید ازش استفاده بکنید. بریم بچه‌ها الان نور ما اوکیه. مثلا این نور ما الان کمه. ناخواهید دوباره برگشتیم سر خونه اول، دوباره اینا رو تنظیم میکنیم اگه جای نور کم بود. ببینید مثلا حتی 2 بذاریم ببینید چجوری میشه. خوبه. ببینید اینا دیگه همش به خودتون بستگی داره که چجوری بخواید استفاده بکنید ازش. اینجا قسمت تینت برم اینجا میشه، اینجا تینت رو بزنیم. یه ذره با رنگش میشه بازی کرد ولی خب برمیگم حالت اول. بذاریم یک اینو RGB بیش این کم بشه. همه رو صفرش کنیم. اوکیه، نمیخواد خیلی حالا تغییرش بدیم. میتونیم متریال دیگه هم ازش دانلود بکنیم. مثلا همین متریالی که اینجا بود میتونیم یه ازش در واقع استفاده بکنیم. فعلا بریم سراغ دوربین گذاری بچه‌ها. یه سری دوربین گذاری انجام بدیم داخل کار که ببینیم چجوری میشه. اینجا خودش بچه‌ها یه دوربین گذاری همینجا یه دوربین خیلی خوب میشه گذاشت. یه چیزی دقت کردی بچه‌ها؟ ما اومدیم از نور HDRI اینو میذارم 2 که نور زیادتری ما بده. ما اومدیم از نور HDRI استفاده کردیم و پشت این پلین هم گذاشتیم، خب که تاثیر HDRI داشته باشیم و تاثیر در واقع دید خوبی داشته باشیم. حالا بعضی دوست نداشتن مثلا پشت اینجوری چمن ببینن و نمیدونم دریاچه ببینن، دوستان مثلا خیابون باشه، همسایه باشه. خب میتونم همچین حرکتی بزنم. من همه رو میگم که شما بدونید چی کار باید بکنید. سیوار میزنیم، من اینو سیوش میکنم. میایم اینجا و این کرییت رو میزنیم که در واقع کرییت کامرا رو میزنیم که یک کامرا برای ما درست کنه، یک کامرا سینماتیک. خب بریم به این صورت یک کامرا سینماتیک برای ما درست کرد. حالا مثلا دوربینا رو حالا میتونیم بذاریم داخل یه پروژه. من اینا رو ببندم، اینقدر زیاد شد دیگه اصلا ما ول کردیم دوربینا رو. بچه نور خورشید هم داخل کار میتونیم داشته باشیم ما. ولی خب چون این هست ببینید نور خورشید میتونه باشه، ولی خب اینا ما آوردیم جلو. فعلا روش هایی هست که بخوایم از پشت کاری بکنیم که مثلا این خورشید مثلا تأثیرشو بذاره، ولی خب فعلا ما نیاز نداریم. اینو بیارم این ور. اوکی. واقعا نمیدونم این چرا خاموشه. این درست شد، عالی. چون این یه ذره دی زده بودم اینجا، این حرکت رو آوردش. یه کامرا اینجا داریم. خب یه نیو فولدر درست کنم بریزم کامرا اول. بعضی موقع این موسه اصلا اذیت میکنه، موسه کامپیوترم. خب نکنید الان کامرا واسه ما اینجاست. این گزینه رو میزنیم که الان میخوایم مثلا چیکار بکنیم، در واقع کامرامون رو بیاریم. میخوام بریم داخل کامرا، اینو میذاریم این داخل کامرا. خب نکته ای که هست چرا نورش الان بیشتره، به خاطر اینه که قسمت من این کلاپس آر رو بزنم، همیشه بزنید بسته بشه قشنگ همه چی
دم دست باشه، راحت تر بتونید تنظیمش بکنید همه چیو و رو دستتون باشه. این قسمت فوکوس میتونیم اینو دونت کنیم، ما کنید برگشت به حالت اولش که در واقع چیزی که میبینیم، چیزی که بوده. 3 بار رو میزنیم. عالی. ببینید یه همچین صفحه‌ای رو در واقع میتونیم داشته باشیم. البته از این ور میتونیم بیایم همه چی تنظیم بکنیم البته این الان DSLR بهتره میذاریم که فوکال لنزش رو میتونیم بیشتر کنیم و از این ور فوکال لنزش رو با سال کمتر هم میتونیم بکنیم که در واقع نکنید یه جوری درست کنید که خوب بشه، یه موقع خراب نکنه کارتون رو. عالیه. مثلا بذاریم 18 خوبه تقریبا. میذاریم 19. خود دوربینه کم میبریم جلوتر. 20. خوبه. اینجا به نظر من بهتره. خب حالا از دوربین میایم بیرون. واقعا از دوربین اومدیم بیرون. تمام. حالا یه دوربین دیگه ای میخوایم بکاریم داخل کار. با همین فوکال لنز میخوایم بکاریم دیگه. اگه من دوپلیکیت میگیرم، میتونید دوپلیکیت بگیرید، میتونید نگیرید. حالا باز هر جایی که خودتون دوست داری میتونید داخل کار بیاریدش. که حالا من معمولا خودم مثلا بیرون میام، اصلا میگم یه اینجا کپی میکنم بغلش، دوباره اینو میزنم، اینو میرم داخلش. میبینید خیلی راحت میشه تنظیم کرد. یه جای دیگه هم که میشه تنظیم کرد اینجاست، مثلا که داشته باشیم مثلا این قسمت این راهرویی که اینجا داریم و قسمت حالا تیوی، یا میتونیم روبروش داشته باشیم. این روبروش که 100% باید باشه، مثلا همچین جایی ما داخل کار داشته باشیم بد نیست. البته این دوربین گذاری یکم دارم از طریق خود رفرنس هم انجام میدم تو خود رفرنس هم اینجور جاها رو پیشنهاد دادم، همون داخل فایل مکس بود. میبینید عالیه. اینجا اینم اینجا میذاریم، میایم بیرون، دوباره از این میتونیم کپی بکنیم کنارش و بریم داخلش. به این صورت یکی دیگه هم بذاریم اینجا. مثلا یکم میتونه حالت بازترم باشه، ولی خب اوکیه تا اینجا. میبینید ما فوکال لنز تنظیم کردم و در همیت گفتم اوکیه. حالا این دوباره کپی میکنم، میام اینجا، میرم سومی. حالا جای دیگه هم میتونه باشه، مثلا اینجا یه جی رو میزنم اینا بره که یکم دوربین رو بهتر ببینم. البته این متریال صندلی بچه‌ها میتونه تغییر بکنه، حس میکنم متریالش خیلی جالب نیست. حتی متریال کف هم میتونه تغییر بکنه، ولی خب من دیگه تغییر نمیدم. اینجا بچه‌ها فوکال لنز اینو من بیشتر میکنم. ببینید یه کوچولو بیشتر جذاب تره. این میتونه متریال، همینجا متریال رو عوض میکنم. میبینید راحت میدم به این. عالیه. کم میتونیم بریم عقب‌تر. الان به نظر من جای خوبیه.
او من فکر کنم از دوربین، نه دوربین اومدم بیرون. دکمه جی رو بزنم میاد دوربین. اینو آلت رو میگیرم، یه کپی دیگه میگیرم، میرم داخل دوربین دوباره و میرم مثلا روبروی میتونم بذارم که فضاشو حالا میتونه یکم بازترم باشه. یه جی رو میزنم که اینا برن. خوبه، عالی. میبینید همینجوری تنظیم بکنید دونه دونه همه چی براتون در میاد. عالیه. ببینم اینو من چه رنگی دادم به این. خب خوبه، این دوربینم جاش خوبه. و دوربین این دکمه میزنم و دوربین میاد بیرون. میریم بچه ها دونه دونه این دوربینا وقتی که میذاریم مثلا خودمونم یاد میگیریم، حتی روی رفرنس. سعی کنید که اول مثل رفرنس کار بکنید. دقیقاً هر چیزی که من دارم کار میکنم از رو رفرنس شما هم سعی کنید دقیقاً عین همین کار بکنید. مثلا یه حالت بالا هم میخوام بگیرم که یکم حالت مثلا از این بالا باشه اینجا. یا مثلا همچین صحنه ای. این هم میتونه باحال باشه. دوباره یه کپی میکنیم ازش. میگم قشنگ 6 7 تا همینجوری داریم میذاریم. مثلا اینو میذاریم اینجا بچه‌ها، فوکانس رو زیاد میکنیم. جی رو میزنیم بره اینا. خیلی خوشگل. اینجا برای ما مشخصه. آبیشو به نظرم اگه سفید کنم چی میشه؟ مثلا کلا روی این سفیده فقط گیر کردم. خوبه سفید به نظر من بهتر از آبیه. این مالیه جاش. یه ذره بچه حس میکنم این متریال یکم رو مخه و نمیدونم رو مخ شما میره یا نه. حس میکنم باید یکم یه متریال داشته باشه داخلش که سفید باشه، یکم حالت سفید رنگ داشته باشه. بریم ماربل رو اینجا دوباره پیدا بکنیم. بریم دیگه چه متریاله یکم به کابینت ها بیاد. مثلا این خوبه، نمیخوام خیلی سیاه سفید باشه که به کار بشینه، به کار نشینه، میگم بشینه. تایم آموزش بالا بود اصلا خودم قاطی کردم. این باحاله، اینا هم جالبه، اینا هم باحاله. نمیخوام خیلی شلوغ باشه. الان چند تا دیدم خیلی شلوغ بود روی کار. مثلا این خوبه، نمی‌ذاریم دانلود بشه ببینیم چه اتفاقی میفته. حالا اینم سیوش کردیم. حالا این چند تا رو حالا میتونیم داخل کار داشته باشیم و رندرش رو بگیریم. مثلا بچه‌ها اینجا الان یه همچین فضایی داشته باشیم با همچین دیدی. ببینید یه همچین دیدی دوربینی خیلی باحاله. اینم باحاله. بچه‌ها کف من فکر کنم خیلی بزرگه. من کف رو یکم 25. ببین آنی همه چی رو تغییر میدیم. بازم بزرگه. بذاریم سی در سی. ببینید شیک شد. و یکم رفلکشنش کمه. مثلا میذارم 3 دهم. یکم رفلکشن داشته باشه داخلش و همین.
خب بچه اینو آوردم اینجا، متریالی که دانلود شده بود اینو میدم به اینجا. ببینید خیلی باز بهتره، یکم جالب تر شده این. بچه این اتوها همه تیکاش خاموش باشه. خب بریم سراغ بریم یه رندر بگیریم بریم چه جوری میشه اول، بعدش در واقع پست پروسس رو یکم تنظیماتشو درست بکنیم. خب بچه‌ها بریم یه رندر کوچیک بگیریم اول ببینیم چه جوری میشه و یه فولدر من اینجا درست میکنم. فولدر یه انگلیسی سنگین گفتم. فولدر درست میکنم مثلا میذارم رندر. خب میریم داخلش، میام اینجا و در واقع قسمت حالا سینماتی یه لول سکونس درست میکنیم مثلا 0-1 میریم داخلش. کامرا اون کامرا اولیه بود، مثلا این کامرا این اولیه اینجا این مثلا اینو من میذارم اینجا پرت میکنم اینجا. ببینید خیلی راه اینو میذاریم پایین قشنگ همه چی درست باشه. همه چیش اوکی الان، یعنی همه چی الان چیزه سر جاشه. خب میایم اینجا بچه میبینیم واسه بعضیاتون رو اینو بزنید نکن یه صفحه دیگه ای باز میشه که حالا واسه انیمیشن هم استفاده میشه، ولی خب جدیدترینش اینه. خب میذاریم روی اینو میزنیم. چند تا نکته حالا اینجا هست که بهتون میگم. اول اینکه اینو بزنید، پروژهتون رو یه رندر دیگه اینجا من باز کنم، پوش رندر اینجا سلکت میکنیم که اینجا سیو بشه رندرامون. خب یه میخوام کیفیت 4K بگیرم. 4K اندازه‌اش یادم رفت 2160 بود در 2840 فکر میکنم. بذارید داخل اینترنت بزنم، فکر میکنم ابعادش همین باشه. این بچه‌ها 3840 2000 نیست، این 3840. خب این الان زدیم و میایم قسمت پایین این کاستوم رنج اینو در واقع پلی بک شو اینو میذاریم 1، اینو میذاریم 2. خب تمام، با اینجا کار نداریم. اینا رو خاموش میکنیم. البته با JPG کار داریم به نظر من، حالا بذارید باشه بهتون حالا میگم. آنتی الیاسینگ خیلی مهمه که باید باشه و های رزولوشن باید باشه و از این ورم PNG میخوایم بگیریم و پس ریسینگ رو نمیارم فعلا، آخر سر بهتون میگم همین بس اوکیه. خب پس اینا آنتی الیاسینگ رو بچه اینجا مثلا میذاریم 2، اینجا میذاریم 16. خب این تیکم میزنیم. های رزولوشن هم اوکی، اینم اوکیه. قبلش بچه پروژهتون رو حتما سیو بکنید، حتما سیو بکنید، احتمال داره که بپره بیرون. و میذاریم رندر. بریم مثلا چه رندری میگیره؟ اصلا کجا رو گرفت؟ فکر کنم این اصلا انیمیشن گرفتش به جای اینکه رندر بگیره. خب این باید 2 بذارم، رفته -4 و نکاتش همینه. بذار ببینم الان چی میاره. الان فکر کنم تا حدودی اوکیه ولی خب هم نگرفته. نکتهش هم بچه اینجاست به احتمال زیاد که من میزنم هم تیکشو فقط میزنم بریم واسه اکسپت. بذارم میگه کجا میشه. اینا هم اوکیه، اینا هم اوکی بود. بذارم رندرشو بگیره ببینم چیزی میگیره یا نه. اینه بچه حتما از اینجا بیای بذاری رو ثانیه. خب ناگهان رو ثانیه اینو میذاریم. بریم دوباره بگیریم اینو، امیدوارم مشکلش حل شده باشه. کلا رندر نمیگیره، مثل اینکه یه جاییش مشکل داره. بچه یه گزینه اینجا هستش
که دیفرنت رندرینگه که واسه همین رندرایی که واسه کلا اونا که کارت گرافیک جی تی ایکس دارن استفاده میشه که این فکر میکنم باید روشن باشه. من اینو میزنم، احتمال زیاد از همونه، اگه بگیری یعنی این مشکل از همون بوده. اینا بچه‌ها سعی کنید حواستون باشه، من خودم اصلا یادم رفته بود که روشنش بکنم. اینو وای میسیم تا ببینیم چیزی ازش میگیره یا نه. بله ببینید بچه‌ها رندرشو داره میگیره، ولی خب لو کوالیتیه، تو صفحه اینجوریه، بکنم رندر بگیره درست بشه. اصلا اون مشکلی بود که دیفراد رندرینگ بود. بذاریم رندرشو بگیره که این جلسه رو فعلا یه رندر رو بگیریم، این جلسه رو تمامش بکنیم. جلسه بعد در مورد نکات دیگه صحبت میکنم و یه سری تنظیمات رندر دیگه هم بهتون بگم که یاد بگیرید. ببینم چجوری شد. البته پی ان جی رو باید خاموش کنم بچه‌ها، فکر نمی‌کنم پی ان جی باید روشن باشه. خیلی عالی گرفت، خوب گرفته، ولی اینجا یه نکته ای هستش. ببینید اینجا ما اینو باید اینوری بزنیم، 3840 اینور بزنیم، 2160 اینور، و اینجا آنتی آلایسینگ رو اینجا بزنیم، فعلا یک بزنیم که سریع بگیره، ببینیم چجوری میشه. الان ببینید اینا الان هیچ، اینا الان حذفش کنیم اینا رو. بچه‌ها رندر میگیری متاسفانه رندر رو رندر میفته، بعد رندراتون رو سریع اسمش رو تغییر بدید که رندر بعدی روی این نیفته. این بزنیم رندرشو بگیره ببینیم چجوریه. بچه‌ها یه سری تنظیمات رندر دیگه هم هست که خیلی حالت برنامه نویسی داره، اونو من اگر وقت کنم بتونم، یعنی حوصله‌شو داشته باشید بهم بگید حتما توی کامنت ها، اگه دوست داشته باشید اونم بهتون میگم. نکنید الان تازه داره رندری که میخوایم رو میگیره، ببینید سایه ها اینا همه اوکیه و همه چی داره میگیره. نکته ای که هستش اینه که باید پی ان جی رو فقط خاموش کنیم، پی ان جی رو باید بذاریم خاموش بشه که برای ما بیاد. بچه آنتی آلایسینگ چیه؟ اون فریم ما رو میگه. خب الان امیدوارم این موس من الان معلوم نیستش، نکنید. نکنید چرا الان دوتا گرفته برای ما، میبینید با هم دیگه کجور رو فهم میکنه. نکنید کیفیت عالی، خیلی خوبه. حالا ما فعلا فقط همینو گذاشتیم، مثلا کار خاص دیگه ای نکردیم. چرا دوتا رندر میگیره؟ به خاطر اینه به نظر من، به خاطر اینه که ما پی ان جی داریم استفاده میکنیم، برای ما همچین رندری میگیره. و نکته ای که ازش بچه آنتی آلایسینگ، بذار جی پی جی روشن بکنم. آنتی آلایسینگ این گزینه اوله، وقتی که میذاریم مثلا یک میگه آقا 16 اینو ضبط داره این میکنه، 16 بار اون فریمو انجام میده. خب من رو اکسپت رو میزنم، جی پی جی اینم از این جی پی جی رو خاموش کنم ببینم آیا اصلا رندر میگیره یا نه. این بچه اصلا تنظیم رندر مثل لومیون و توی موشن و نمیدونم ویرو این چیزا نیستش، یکم اذیت کننده است. بذاریم رندرش رو بگیره ببینیم چجوری میشه. خب بچه ها رندرش رو گرفت، بریم ببینیم چجوری شد. کام اون ور سیف کرد. چون این رندرش رو فکر کنم به خاطر اینکه جی پی جی یا پی ان جی رو روشن نکردیم نگرفته. دوباره میزنم که بگیره. میره بچه ها الان داره کامل رندر رو میگیره و یه حالت جالبیه داره این حالت رندر گیریش. بگید الان تموم شد، رندر رو گرفت.
و اینجا برام اومد. حالا 2 بار میگیره، من نمیدونم. ببینید خیلی خوبه، عالیه. حالا اینا شیشه رو میتونید درست کنید، یکم اوپاسیتیشو کم و زیاد میکنیم اوکی میشه. ببینید حتی این دونه های این پرده هم معلومه برای ما. و همین بچه جلسه بعد تنظیمات نهایی انجام میدیم و یکم پست پروسس اوکی میکنیم و میره واسه رندری که حالا در واقع انتظار داریم که داشته باشیم از این پروژه. پس تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار بچه‌ها. لایک، کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. فعلا خداحافظ.